آیا مبتلا شده و بایستی در خانه محبوس بمانید؟ چگونه از خود و خانوادهتان مراقبت کنید؟ دستهایتان را در طول روز چندین بار با دقت شسته و در اتاقتان بمانید و حتی به هنگام غذا خوردن از اتاق خارج نشده و با کسی تماس برقرار نکنید. بعد از خوردن غذا ظرفها را در ماشین گذاشته و با درجه حرارت بالا و طولانی مدت به خوبی بشورید. تمام سطوحی که احتمال آلودگی می رود با مواد ضد عفونی کننده تمیز و ضد عفونی بکنید و دستهای خود را بلافاصله بشورید. چنانچه در خانه ماسک دارید می توانید از ماسک استفاده کرده و ماسک بزنید و چنانچه مجبور هستید برای رفتن نزد دکتر از خانه خارج شوید با دیگران 2 متر فاصله برقرار بکنید. بعد از استفاده از دستشویی با مواد ضد عفونی کننده و یا آب ژاول دستشویی را تمیز کرده و ضد عفونی کنید و دستهای خود را شسته و بلافاصله به اتاقتان برگردید. برای برداشتن ماسک به روش صحیح از پشت گوش برداشته و قسمت جلوی آن را لمس نکنید. اتاقتان را چندین بار هوا داده و هنگام استفاده از دستمال آن را در داخل پلاستیک قابل بستن قرار داده. ملافه‌های خودتان را نیز در داخل پلاستیک قرار داده و جداگانه با درجه حرارت بالا بشورید. رعایت این موارد ساده و فراموش کردنش نیز ساده خواهد بود. همیشه این موارد را مد نظر قرار داده و به آنها توجه بکنید. اگر در خانه تنها هستید از دیگران کمک بخواهید و بگویید که مواد شما را پشت درب خانه گذاشته و هیچ گونه تماسی با آنها برقرار نکنید.